انسان تنها موجودی است که میدونه شکنجه چیه، میدونه شکنجه بده و میتونه شکنجه تحمل بکنه. به گواه تاریخ، از همان زمانی که انسان به قوه تعقل خود پی برد، خودشیفتگی و عطف به خود را مبنای بسیاری از اقداماتش قرار داد و عقل منفعت طلب به ابزاری برای سلطه و استیلا بدل شد. این عقل همواره در خدمت منافع صاحبان قدرت به شکنجه مشروعیت بخشیده است و هرگاه این منافع به خطر افتاده، انگ‌هایی چون یاغی، خرابکار یا تروریست بر پیشانی‌ها زده اند تا راه را برای سرکوب و حذف هموار سازند. در این میان ملت‌ها همواره بهای جهانگشایی‌ها، رفاه طلبی‌ها و جنون قدرت را پرداختند. امروز نیز این روند در شکل پیچیده‌تری تحت عنوان بردهداری مدرن ادامه یافته است. بردهداری با گستره‌ای از تکنولوژی، پول و اطلاعات که در آن انسان‌ها همچنان قربانی همیشگی‌اند و به تبع آن متحمل انواع شکنجه می‌شوند. محمد علی طاهری، بنیانگذار سازمان صلح طاهری و از قربانیان شکنجه، با سابقه نزدیک به 10 دهه حبس در بازداشتگاه‌های امنیتی و مواجهه با 2 حکم رسمی اعدام و 17 اجرای نمایشی اعدام، در تجربه زیسته خود من محمد علی طاهری به عنوان یک قربانی شکنجه سفید را به 2 گونه تقسیم می‌نماید. شکنجه سفید عام، شکنجه سفید خاص. شکنجه سفید عام همان اضطراب‌ها و فشارهای مزمن اجتماعی سیاسی است که به شکلی خاموش توده‌های مردم را در اسارت استیصال، فقر، ترس و ناامنی نگه می‌دارد. اما شکنجه سفید خاص آنجاست که انسانی بدون دلایل محکم پسند بازداشت و در سلول انفرادی محبوس می‌شود. دستبند، پابند و چشمبند بر او می‌نهند، گاه برای روزها، گاه ماه‌ها و حتی سال‌ها. چون این بازداشتی حتی اگر با بهترین پذیرایی‌ها همراه باشد، به دلیل غیرقانونی بودن خود نوعی شکنجه است. ایشان تأکید می‌کنند هر کس را بدون دلیل قانونی بازداشت کنند و در سلول انفرادی نگه دارند، این شکنجه سفید است و هنگامی که صحبت از اعترافات می شود، باید بدانیم که اکثر این اعترافات زوری و کذب بودند. به هر روی در روز جهانی حمایت از قربانیان شکنجه یادآور می شویم که بزرگداشت صرف رنج کشیدگان کافی نیست. هر انسان آزاده‌ای باید با رویکردی مطالبه‌گر این پرسش‌ها را مطرح کند: تا کجا باید انسان‌ها قربانی عقل منفعت طلب باشند و تا چه زمانی باید فشارهای شکنجه سفید ادامه یابد؟ ما این روز را گرامی می‌داریم تا بار دیگر تأکید کنیم شکنجه در هر شکل آن باید برای همیشه از تاریخ بشر زدوده شود. و یادآوری می‌کنیم مجازات مرگ خود شکلی از شکنجه است.